سلام، خوش اومدید به یه قسمت دیگه از ریاکشن ویدیوهای کانال خودتون فرشاسو گایز. توی این ترک باب پابلو رو بخواییم گوش کنیم با هم دیگه از یانگ فام. لینک رو تو دیسکریپشن گذاشتم، لینک موزیک ویدیو رو البته ترک نیست. از کانال یوتیوب یانگ فام کارو گوش کنید. به جز اون لینک کانال یوتیوب من و رامتین یعنی دولو، لینک کانال یوتیوب من و نیما یعنی اسم نداره تو دیسکریپشن هست. به اون کانال هم اگر پادکست دوست دارید حتما سر بزنید. اگر فور یانگ رو بچید توی کامنت سریعتر بریم سراغ دیدن موزیک ویدیوهای با پابلو یانگ فام. تا مهمتر از همه چی این که میکس کارو کاگان زده، کلا پرودوسر کاگانه، میوزیک پرودوسر کاگان، ساوند انجینیر علی ازوت، کاور آرت عطا، دیرکتر کات گردان. داداش تو رو قرآن عوض کن لقبتو. من قبل از اینکه اصلا ببینم موزیک ویدیو چیه لقبو عوض کن. کات گردان خیلی کلیشه است. اینکه یه قسمت حرفو مثلا انگلیسی کنیم یه قسمت حرفو فارسی کنیم بد نیست لزومن ها، لزومن این فرمول بد نیست. این خوب در نمیاد، خوش تلفظ نیست خیلی. کات گردان مثلا کاتگر خیلی باحال‌تره اگه غیرت داری رو همچین ترکیبی بری. برو بریم. تا همینجا فکر کنم 28 تا شات استفاده کرده ایدیتور ثانیه 8. چقدر تصویر رو تصویر ککککگن خودم نمیتونم بگیرم جلو خودت، تیرمونی ندارم برای همه چی بلن نمیشم بدجوری رو دارم. آجی میه کاگان هم این میکس رو زد. من داشتم ترک مشرقی رو گوش میدادم آخه. میکس لیلیاتی، میکس پولند لیلیاتی، یه وایبریشن این مدلی میندازن تو میکس به صدا. ترک مشی داشت اینو، ترک آرمانی داشت. این سومین جایی که دارم میشتم این مدل میکس رو کاگ. ولی مهم اینه که کاگان داره این میکس رو میزنه، آدم تاثیرگذار و آدم مهم میداره از این تکی که استفاده میکنه. تو ترک مشی من هنوز نمیدونستم این ترک این اتفاق توش افتاده. تو ترک مشی گفتم بهتون، گفتم که از پایین میجوشه میاد بالا یه سری ترندا. گفتم مشی یهو میبینی مشی و امثال مشی که هنوز آپکامینگن یهو یه سری کارا میکنن که خود به خود میجوشه و آدمای معروف میرسه دست آدمای معروفتر اون بالاتر رپ فارسی، اونا هم استفاده میکنن ازش. حالا کاگان لزوما از سمت مشی شاید این تکنیکو یاد نگرفته باشه، این احتمال 99%، ولی جالبه که کاگان هم این تکنیکو استفاده کرد تو میکس. خودم هم نمیتونم بگیرم جلو خودت، تیرمونی ندارم برای همه چی بلن نمیشم بدجوری رو دارم فاما. یادتونه ترک قبلیش هیچ ملودی تو کار نبود؟ چرا واقعا کار ملودی فکرم دلیوری ملودی که ازش شنیدم تو کار قبلی ها، ولی بیشتر تمرکزش رو چیز بود دلیوری هاردکور رپ و اینو. اینجا کلا ملودی اومده، ملودی که اومده این کات خیلی باحاله. این سکنج وایساده کات کردن صدامت دارم صدامت دارم. وایسا اینجا چی شد؟ فرودگاه داشتشون. واسه اینجا من پاس کنم یه صحبتی کنم. دو تا اتفاق افتاد توش که هم یکیش باحاله یکیش خوب نیست. اینکه دقیقاً چیزایی که تو موزیک اتفاق میفته تو موزیک ویدیو نشون دادن، من همیشه یعنی همیشه فنش نیستم، نگم که حالا مثلا هیچ وقت فنش نیستم، هیچ وقت منظرم خوب نیست، ولی اینکه مثلا برج میلاد با اون شات باحال بود کنار برج میلاد ابوالفضل رو اگر حق بگیریم به نظر من باحال بود اون شات، ولی اینکه صدام از تهران با دست داره نشون میده فام به نظر من خوب نیست. وگرنه خود اون شات بد نبود، بعد صدای شاترای دوربین هست، اون رو بیت گذاشته. ای دقت کنید، گوش کنید، این دو تاش باحال صدامت دارم. مهرآباد پرواز هم مهرآباد پرواز مهرآباد پرواز اما هنوز ممنون چند سال میزدم وزنون. میگه صدام از تهران مهرآباد پرواز امام هنوز ممنون چند سال. میدونی چرا؟ چون ممنوع خروجه، ممنوع خروجم انگار فقط میتونه تو مهرآباد این منو برکنه. امام ممنوع خروجه. چون چرا ممنوع خروجه؟ ما که نمیدونیم.
و یعنی پسر خوب به نظر میاد نیما فام. چند سال میدادم وزنو بود یه چی 2000 ندیدی دلیل اما من روش 92000 ایسا؟ میدادم وزنو بود یه چی 2000 ندیدی دلیل اما من روش 92000 چه میدی صبح؟ ندیدی دلیل لامای من روش 92000 دوز 2000 داریم مثلا دلیل لاما یا پیپر و اسید و اینا الستی نمیدونم من 2000 رو من عدد اینجوری واسه الستی نشیدم که مثلا 2000 و چند زره آره احتمالاً داریم دیگه کلا کیم تو الستی اگه نظر شخصی مو بخواید چند سال میدادم وزنو بود یه چی 2000 ندیدی دلیل اما من روش 92000 چی میگی سوبرا زردی با دو سلان خودت تو بگم راست چی میگیم سوبرا میگم کم تو الست نمیدونم با من نیست با یکی دیگه است 92000 چی میگی سوبرا زردی با دو سلان خودت تو بگم چی میدی سوبرا زردی با دو سلان 92000 چی میگی سوبرا زردی با دو سلان خودت تو بگم نمیرسی تو به ما آه دوباره همون تکتیک رو استفاده کردیم میره اوجیه تو را دیدت من یه چی تو من فلکس هم گوشیمه بیزنس هم روتینه آسمون داره من فلکس هم گوشیمه چرا؟ نمیدونیم شاید همون دلیلی که ممنون خروجه منظورشه فلکس هم گوشیمه بیزنس هم روتینه آسمون داره من همیشه تو سیه یه جیرسی باید داشت یه دقیقه بایستا بیزنس هم روتینه این شاید چیه قضیهش؟ رو چمنهای میدون آزادی خوابیده از بالا ازش گرفته آسمون داره من همیشه تو سیه تهران رو داره میگیم کثافت هوای تهران همیشه تو سیه یه جیرسیمه جانم میشه تو سینه خرشه من نیم با دادش خب من الان اینو توضیح بدم من توضیح بدم استوریای باشگاه من هیچ کی باور نمیکنه خب چرا منو توی موقعیت قرار میدن بعضی از این آرتیست های محترم میگه که یه چی روسیمه جا نمیشه تو سینه سیم منظورش چیه واقعا دارم فکر کنم توضیح بدم یا نه آخه من نباید هم چیزی بدونم زرش هم قویه ولی کوکائین پخته دیگه میگم دیگه میگم چون باید بلد باشید باید اطلاع رسانی بشه که آموزش باید داده شه ولی از اون طرف بگید که نزنید بچه من ورزش میکنم بنگی باباهاتونه بابای هیترا ته هیچی نیست جز ورزش و سلامتی هیچ هر کس هر شعاری میبینی کلیشه است تو مغزت بدون شعار درست این چیز ممکنه نه اینقدر درسته که زیاد تکرار شده به خاطر همین کلیشه شده بسد و یعنی کار درست واسه زندگی اونه موزیکی که گوش میدید به من ربطی نداره هر مثلا من این موزیک گوش میدم راجع به کوکائین پخته است و اینا ولی همراهش ورزش میکنه همراهش کوکائین پخته اصلا نزنید یه جمله دارم من همیشه میگم جمله اینه یا به انتخاب خودت سوبر میشی و از سوبریت لذت میبری یا مجبوری سوبر شی که زنده بمونی خیلی فرق داره انتخاب کنید سوبر بودن وگرنه یه جایی میرسه مجبورید واسه اینکه زنده بمونید واسه اینکه شیزوفرنیتون درمان شه واسه اینکه مشکلات تمرکزتون واسه اینکه افسردگیتون درمان شه سوبر شید این توضیحاتو دادیم کوکائین پخته رو بیس رو حالا خیلی جزئیات نمیگم ولی سیم ظرفشویی کوکائین بیس و سیم ظرفشویی رو سیم ظرفشویی مصرف میکنن خب یه چی رو سیمه که اینو دود کنید دودش تو سینه‌ت جا نمیشه اینو دودشو بگیری اینقدر گنده گذاشته رو سیم خدای من رو ببخشی اینا رو میدونم یه جی رو سیمه جانه میشه تو سینه خرجه یه سالتون آره رو میزه یه خاتم یه تایی برته یه جونت همت بازه پیپر بابا کاغان تو کی؟ میکسو به به خطم آره رو میزه یه خاتم یه تایی برته یه جونت همت بازه پیپر یه جونت هم سه پیپرته رو دیگه اضافی گفتی آجی همون یه خط هم یه تیبرته واسه این که تو این حوزه فلکس کنی بس بود یه تموشی میرم صندوق سیف فاکس دارم صندوق ذخیره ارزی ولی تو تمومش رو زنگ بزنید منتظر پیک بیاره تازه پیک بیاره پیک میاره مگه بود باید بریم بازه خیلی حالی دادی احساس میکنم به کسی که داری مخاطبش قرار میدی چون معمولا کم بخوای نمیاره کسی صدامم نیادم مرد دارم
من و خیابون و کلنار مسرح چاقال تو واسه یه صدی یه ساعت رو خواهی یه کاسب سپری شما نیکار یه ساعت رو خواهی یه کاسب سپری شما نیکاراتون کار کن اینجا هم قضیات سبز و سفید اینا موندم بگم بم باب یا پابلو آها تایتل تک واسه اینه باب یا پابلو میگه اینجا اینقدر سبز و سفید زیاده نیست همه سفیدی یا فقط سبزی دشمنم واقعی دشمن فرضی چقدر میگه اینقدر سبز و سفید زیاده اینجا موندن بهم میگم باب باب مارلی یا پابلو پابلو اسکوبار پابلو اسکوبار ابوالفضل سفید باب مارلی یا حسین مظلوم در امر سبزیجات باب یا پابلو داشت یه چیزی بگم الان میگم این دوستانمون که توی موزیک ویدیو حضور دارن به نظر من نمیدونم انگار اعتماد به نفس ندارن خیلی حضورشون خوبه یعنی بهتر از اینکه تنها باشی ولی اضافه نکردن این افکت هم بده این افکت تصویر رو دو لایه کرده بلندینگ مود رو عوض کرده کلا هر افکتی معلوم باشه اینقدر واضح باشه چیکار کرده خوب نیست نمیشم بدجوری رو دارم به یه سری هم نمیرسه که بمونن دارم خودم هم نمیتونم بگیرم جلو خودم زیرمونی ندارم برای همه چی خودم با این نمیشم بدجوری رو دارم به یه سری هم نمیرسه که بمونن دارم گوینگ این بود ترک باب پابلو موزیک ویدیوی باب پابلو از یانگ فام بهترین چیزی بود که من داریم صحبت میکنیم کلاه پراده عزیز بهترین چیزی بود که من از پابلو داداشمون پابلو شد بهترین چیزی بود که از یانگ فام من شنیدم و چه خوب که با تصویر بود من خیلی ایده ای راجع به شکل و شمایل فام من نداشتم ولی خب برندش به تصویر نیاز داشت به موزیک ویدیو نیاز داشت خوب بود که این موزیک تبدیل شد موزیک ویدیو یه موضوعی که وجود داره به نظرم اکت نیما فام هنوز توی موزیک ویدیو جا داره به اندازه این اکتش در حد ترک نبود اولا بگم ساوند باحالتری بود از تصویر واقعا تصویر اصلا بد نبود ولی اتفاقی که تو ساوند افتاده بود من اول لیریکس یانگ فام بیت هایی که میزد اگر حالا درست یادم باشه من فکر کنم یه بیت معمولی هم بیت معمولی توش کم داشت حالا پانچلاین استخاری هم همش پانچلاین اینجوری نبود ولی بیت مهم توش زیاد بود چیزی که من واقعا طرفدارشم اتفاقی که من طرفدارشم تو ترک رپ دو تا دلیوری هم تشکیل داده بود ترکو و پرفورمنس اجرای نیما فامو یه دلیوری لوتر دلیوری هایتر یه هد وایسی داشت از یه هد وایسی داشت استفاده میگن تو کورس که اون قسمتی که صداش های پیچ میشد که به نظر من تسلطش روی اون هد وایس روی اون صدای های پیچ به اندازه صدای لو پیچش نبود واقعا یعنی بازیایی که با صدای پایینش انجام میداد به نظر من ترتمیزتر بود اصلا به خاطر خودش هم اینو میدونه که زیاد از صدای های پیچش استفاده نکرده ولی چیزی نیست یعنی تواناییش موجوده از مثلا یه آدم معمولی در حد یه آدم معمولی که بخواد های پیچ استفاده کنه نیست ولی به نظرم با دو جلسه سولفژ من واقعا چون تواناییش مشهوده به نظرم اون توانایی رو اضافه کنه به ابزارهایی که تو جعبه ابزارش داره باحال میشه کورسش به نظرم کورس کچی بود من به خاطر لفظ به اینا نمیرسه و اینجور چیزا فقط تنها چیزی که تو کورس دوستانشم این بود زمان خودش باحال بود این لفظ از اون مثلا یه سری لفظ ها هست اینجوری یه دوره مود میشه از یه دوره به بعد دیگه از اون لفظ استفاده کنی انگار قدیمی انگار خزی انگار ده شصی مثلا به یه سری ها نمیرسه از اون لفظ اون دست لفظا بود از اون لفظایی بود که اونقدر مود نشد ولی سریع از مود افتاد و حالا نمیدونم تک برای اون موقع است آیا یا برای جدیدانه ولی تنها چیزی که من توی کورس دوست داشتم اون بود وگرنه کورس به نظرم کورس کچی بود اینکه دوتا دلیوری توش استفاده کرده بود باحال بود تا اینکه تک دلیوری میزد و دوبار تکرار میشد واقعا حوصله سربر میشد یه موضوعی که تو موزیک ویدیوش وجود داشت من حس میکنم قسمت اول ویدیو رو ادیتور بیشتر وقت گذاشته بود یعنی اینقدر افکت های ترتمیز و جذاب و ترانزیشن اسموس استفاده کرده بود اول ویدیو که دیگه چیزی واسه آخر ویدیو نداشت یا مثلا نرسیده بود کار نیمه دوم ویدیو واقعا خیلی کار نشده بود روش ولی تک باحال بود خدایی هم موزیک ویدیوش باحال بود هم تک باحالی بود میگم بهترین چیزی که من از فام شنیدم و گنگ تبدیل تجربه اولین بار دیدن ویدیو اصلا من ویدیوش خود کاسته بود به نظر من یه سری افکت ها واقعا من اذیت میکنه دیدنش یه سری تصویرهای سوخته یه سری تصویر سوخته بود اون تصویری که فام تیشرت مشکی پوشیده پشتش آسمون
اکسپوژرش بیش از حد ده. این تصویر سوخته، شات از دست رفته حساب میشه، نمیشه استفاده شده، ولی اونا اذیت میکردن. ولی کلا من 6.5 با این موزیک ویدیو. شما نظرتون رو بنویسید راجع به این تک ریاکشن ویدیو. ویدیو رو اگه دوست داشتید، ویدیو رو اگه دوست نداشتید فورگان یادتون نره توی کامنت ویدیوهای کانال رو اگه دوست داشتید سابسکرایب یادتون نره، فشار بدید کانال نیما فام گذاشتم دیسکریپشن دوست داشتید چک کنید، یه دونه زنگول بغل سابسکرایب هست روی اون فشار بدید، یوتیوب از طریق نوتیف از آپلود ویدیوهای بعدی به شما قرار میده. تا ویدیوی بعدی فور.